است، اگر از دایکندی است، اگر از مزار است، اگر از فاریاب است، اگر از هرات است، وظیفه دولت است. اساتید دانشگاه ها باید متوجه باشند که هر حرکتی را که شما انجام میدید مردم افغانستان در جریان قرار میگیرند. اگر شما از استعدادهای فرزندان افغانستان حمایت میکنید و تشویق میکنید، مردم افغانستان به دیده قدر مینگرند. و اگر شما کارشکنی می نمایید به نحو از آنها که نقش داره استادا ناکام میکنید، جفایی است که به این ملت افغانستان میشه و مردم افغانستان جفا را در حق شما محاسبه خواهد کرد. ولی را باید درک کنند موج فکری و علمی که امروز سراسر کشور را فرا گرفته و تمام مردم افغانستان علاقمندند که به این کاروان بپیوندد، جلوی این موج را هیچ کس گرفته نمیتواند. این موج خروشان و جوشان پیش خواهد رفت به جایی که مردم افغانستان را به جای مطلوب خواهد رساند. بار دیگر 18مین سالگرد استاد مزاری شهید و یارانش را به همه شما تسلیت میگم و از حضور شکوهمند شما سپاسگزارم و با وجود یکایک شما مردم عزتمند و سربلند که از جاهای دور از لوی پاکتیا، شنوار، شورای ننگرهار و تمام برادران ما و خواهران ما از جاهای دوری که آمدند ما تشکر میکنیم و افتخار میکنیم و از حضور یکایک شما مردم نواحی 13 6 3 5 10 8 از هر جایی که آمدید 7 صمیمانه تشکر میکنم و همه شما میبالم و سلام علیکم و رحمت الله و برکاته. موفق و معید باشید.